بچه ها سلام، حالتون چطوره؟ خوبی؟ این چه خبر ها؟ چی کارا میکنید؟ یکی از معضلات عجیب و غریبه الان زنبور داری، یعنی ما اواسط خرداد ما هستیم، گرمای هواست و یه سری از مناطق منطقه خودمون یعنی شمال خیلی گرم شده، ولی یه سری مثل منطقه ما یه ذره کمتر گرمتره و منطقه خشک عجیب گرمای عجیب غریبی داره. بچه ها معضل زنبور اینه که توی گرما نمیتونه کار کنه. من میکروفون رو درست کنم، عذرخواهی میکنم. معضلش اینه که نمیتونه توی گرما پرواز کنه و دمای کندو رو نمیتونه بیاره پایین، یعنی اینکه دما باید روی 35 تا 37 درجه باشه توی کندو و این خیلی سخته اگه بیرون 40 درجه باشه 45 درجه باشه، برای همین پرواز نمیتونه بکنه، جلوی در کندو جمع میشه. یکی از راه‌هایی که میتونیم با گرما مقابله کنید اینه که کندوهاتون رو کفواز کنید. این حرفی که من همش میزنم، یعنی تو تمام کارهایی که درباره زنبور انجام میدم، ویدئوهایی که میگیرم تو استوریا، همه جا گفتم که تنها یکی از راه‌هاش و یکی از راه‌های عالیش اینه که کندوها رو کفواز کنید. بازم میگم کفواز کردن همش فقط به خاطر اینکه گرما نیستش، یه سری مزایای دیگه داره و کندوهاتون از سطح زمین بیاریم بالا و باعث میشه که کندو دماش خیلی متعادل تر باشه. اما برای کندوهای کفسته که دارین، طبق معمول همه دارن، یکی از این راهاش اینه که بچه ها نگاه کنید، این آهن حلب روش خب داغ میشه، همه هم حلب دارن، باید حلب بزنن. یکی از راهاش اینه که روی اینو بگیرین رنگ سفید بزنیم. ما پارسال رنگ سفید زدیم، امسال هم میزنیم رنگ سفید بزنیم، چون کمتر گرما رو جذب میکنه. رنگ سفید خیلی عالیه، میتونی کمتر گرما رو جذب کنه. میتونی رنگ پلاستیک سفید بزنین. یه راه دیگه هم هست که من دیدم برای شمال خوب نیست ولی برای منطقه خوش خیلی خوبه، این که روی در کندو رو گچ میزنن، اونم خیلی عالیه. تو شمال چون رطوبت زیاده، سری در کندو آهنو میپوسونه گچ، برای همین تو شمال خوب نیست. یکی از روش‌های دیگه‌ش اینه که شما اولین کاری که کنی این پلاستیک‌های روی کندوهای کفسته رو بردارید، یعنی کیسه‌های پارسال شکرشون رو می‌دیدین که می‌ذارن روی کندو، اونا رو بردارین و بذارین راحت باشه، این بذارین هوا بره بیاد، خیلی هم عالی میشه. هواکش یادتون نره، برای ما که ما هواکش نمی‌ذارم چون که در پلاستیک بذاریم، یه هواکش می‌تونیم بالا درست کنیم برای کندوهای کفبسته. اینایی که میگم فقط برای کندوهای کفبسته است، میتونید یه هواکش درست کنید. این هواکش ها باعث میشن که هوای داخل تهویه بشه، خیلی تاثیر داره. اگه یه جا مستقرین مثل ما که همیشه اینجا هستیم، براشون پایه درست کنید. این پایه ها خیلی جوابن، یعنی زیرش بازه، قشنگ هوا میره داخل کندو، علای اون درزمزا خیلی جواب میده. این دو سه تا از راهاشه. برای کندوهای کفباز هم که میدونین دیگه، کندوهای کفباز عالی هن. شما نگاه کنید کارکردشون، نگاه کنید هیچ زنبوری جلوی در جمع نشده و خیلی هم عالی. بیا یه لحظه آقا پیام، یه لحظه میای جلو. برای کندوهای کفبستر نگاه کنید چقدر زنبور جلوی در جمعه، کامل مشخص. این به خاطر گرمای بیش از حد داخله، نمیتونن داخل خنک کنن، مجبورن جلوی در جمع بشن و باد بزنن و خیلی خیلی مشکل داره. بعضی موقع تو هوای گرم میان به دیواره ها میچسبن و روی قابا میرن کنار و کار نمیکنن، ولی تو کندوهای کفاز کاملا کار میکنن. این یکی از مضراتشه، نگاه کنید خودتون میتونید تشخیص بدین. ولی کندوهای کفازمون هیچ کدوم جلوی در وا نمیستن و رفت آمد دارن، گردآوری دارن، شهدآوری دارن، خیلی هم عالیه. خیلی مخلصیم. آها یه روش دیگه هم هست برای این، حتما نزدیک زنبوراتون یه آبشخور درست کنین، یه آبخوری تمیز و خوشگل درست کنین. من ویدیوشو درست میکنم، قطعا میذارم براتون. یه آبخوری قشنگ و تمیز و آب خنک باشه که بتونن زنبورا استفاده کنن. فکر میکنم همه یه نکاتو گفتم. البته یه سری تجربه های دیگه هم هستش بچه‌ها دارن. اگه تجربه های دیگه ای هم بچه‌ها دارن، بیان زیر همین پست کامنت بذارن که بقیه هم استفاده کنن این تجربیاتشون برای فصل‌های گرما، که بتونن بقیه هم استفاده کنن. فقط ما نیستیم، یه سری تجربیات دیگه هستش که خیلی عالیه. ما هم استفاده میکنیم، ما هم یاد میگیریم، برای زنبورا هم عالیه. خیلی مخلصیم، خیلی دوستتون داریم. لذتشو ببرین، حالشو ببرین. یا علی.